سلام دوستان، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم ولاگ روستای ما. امیدوارم لذت کامل رو ببرید و خوشتون از این ویدیو. بچه ها این خونه ما هستش و این هم خونه اقواممون، عمومه و این هم درخت ها رو دارید میبینید. بریم واسه کوچه های بعدی. امیدوارم لذت کافی رو ببرید. بله، حالا داریم کم کم میریم. مغازه رو هم ببینید با هم دیگه. مغازه یه لباس فروشی که نمیشه گفت، دست فروشی. اونم مادر بزرگم اونجا نشسته. حالا بریم اون ور جاده. رفتیم کم کم میریم اون ور جاده. رفتیم اون ور جاده. بله، اینم خیابون خلوته. خدا رو شکر خلوته. و اینجا هم داریم منظره رو میبینید، زمین فوتبال. اون ور هم استادیوم هستش. اینم جاهای سبززار. بچه ها ادامه ولاگ. بریم اون ور رو با هم دیگه ببینیم. این ور اون ور و انشالله خوشتون از این ویدیو بیاد. اگه بشه پارت بعدی واسهتون ولاگ چمن مصنوعیمون رو میذارم و شما هم لذت کامل رو ببرید. چه سر صدا و آره دیگه. بریم یکم جلوتر اگه بشه الان یه چند مینه دیگه که واسهتون جالب باشه دوستای ما. شما هم ببینید و لذت کامل رو ببرید. بله، خونه های خوب قدیمی. بله، این خونه نوساز است مثل خونه ما. مردم روستای ما خیلی دنبال دعوا و این چیزا میگردن. پس بچه ها کوهمون هم خیلی خفنه. یکم فاصله رو بیشتر کنیم که ببینید کوه رو نزدیک کنیم. نزدیک. یه پسر بچه هم داره از اونجا رد میشه. باشتا بیرم هستش. دیدیدش لباس زرد پوشیده و بریم واسه ادامه لایف. اون سمت رو ببینید. بریم واسه این سمت. ما یکم فاصله بدیم شما هم به درستی ببینید. خونه بالایی خیلی قدیمی و نوساز نمیشه گفت، ولی یکی نوساز میخوام بزنم پیشش که دارید خودتون میبینید. این خونه هم نوساز هستش و هنوز نما و چیزش رو انجام ندادن. سرسبز، چقدر سرسبز اینجا. بچه ها این هم خونه دایی منه. خونهشون نوسازه ولی نما انجام ندادن. درخت‌ها رو میبینید داخل خونه. ویلایی هستش خونهشون. کم کم داریم این جلو. خب بله، اینجا هم خونه های دیگر میبینید. اون خونه واقعا لوکس و خفنه و بوقلمونا رو میبینید. این چیزا خونه دایی من هم این هستش. این خونه دایی منه و آره دیگه. این خونه هم 2-3 تا خونه توشه. این کوچه 2-3 تا خونه توشه. و این بوده از ولاگ امروز ما. امیدوارم لذت کامل رو برده باشید و اگه خوشتون اومد لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. و تا ولاگ‌های بعدی فعلا برو بچ.